گل سلام. میخواستم که این شوقت از شما یک مختصر ذکر که آذرگور که در زمان عبدالرحمن او زمان که آذرگور چطور تصور شده مطلب و آدمایی که از خارج میماده دیگه چطور آذرگور اونا که چیزا تصور آذرگور در ذهن از نا که جور شده چرا زیادتر از این تصورات که از اینتراکشن از نا که قد افغانا چیزا که تابال میشده اش که افغانا مگفته خامخا مو ایمیج مو امپریشن که فرست امپریشن جور میشه واسه هر چیز که تو ابزرو کردی مورم استرنگتن میشه فرست امپریشن هم خاطر امپورتنت است دیگه بعضی چرا که فیزیشین منده بوده در کورت عبدالرحمن که است در دربار عبدالرحمن که است دیگه همزو خاطرم که یه امپریشن میتونه استرانگ باشه باز مویرم اندازه زده میتونه که در دربار عبدالرحمن درباره از رگو که است اونا چطور سوچ و تصور بوده مطلب یه امپورتنت بعضی مطلب یک مختصر ذکر ازیرم کرده که مطلب کاز ازی چرا از رگو که است بغاوت کردن در خلاف عبدالرحمن که است ما البته اگری نمونم قدر چیز که گفته یک ریزن چی که است ای است که او انگریزا که او زمان ذهنیت کالونیالیزم داشتن یعنی دونا که در طرف دیگه دنیا نه صرف آذرگو بلکه اوورال پوری ایریا که اینا تر سوچ میکردن که اینا که نسبتا سیویلایزد مردم هستن و ای حق دارن که دیگه مردم ها دیگه کالونی خو جوړ کنه و اونا که سیویلایزد جوړ کنه یعنی دیگه مردم که او در نظر از نه که ان سیویلایزد بود و آذرگو وری قومایی که محکوم تر بودن یک کرده مطلب اینا افغانارم انسیویلایزد خیال میکردن عربارم خیال میکرد ایرانیارم که بلکه لیکن یک آذرگویی که شکست خورده در دیست یک اووی که اینا انسیویلایزد خیال میکردن بس شما اندازه دین که لیول از یک مزید تام رفت دیگه همزو خاطر هر امپریشن که درباره آذرگو میگه دیگه مو در عنوان گازره خودون خود بهتر میشناسه از گو ابزروری که آوتساید است دیگه نمزو خاطر که ذهنیت از یورم که باید ما مد نظر بگی و فرست امپریشن که اینا از دربار گرفته دارم اونم که مو به هر حال یک تاریخی ریکارد است دیگه مو باید تو کنی که اینا دیگه که درباره مو او زمان درباره آذرگو که چطور امپریشنز داشتن و سیچویشن آذرگو که دیگه بیرونی که چطور بوده مختصر ذکر است یک دو پیجوری است لیکن در نظر از ما امپورتنت خب ما از خاطر از اون مطلبی لازمی که مطلب یک بیکگراند ما گفتم تاکي هر چیز که یوم لازمی نیست که او صحیح باشه مطلب یک کریتیکل ویو مو داشته باشی وقتی که چیزار کست میخوانی همزو خاطر ما یک گفتم یک دباچه یا یک تعارف کست بهتر است خو این یک فوتو ازی است که در لندن گرفته خود ازی دکتر کست بس پالوی ازی کست انترپریتر شست در نام یحیی که مطلب اینا تعلق داشته گورنگه قد فیملی دوست نومت خان کسته به هر حال دیگری کسته او زمان که بوده مطلب چیزه کسته گیری که مطلب او رایتر یزی کتاب کسته The Court of Amir نام کتاب دیگه او کسته بابیشم کسته فیزیشین بوده یعنی دکتر بوده و خود ازیم کسته فیزیشین بوده ما مطلب این سایت اگر شما که فوتو است نیشنل پورتریت گالری است که ما از بنیزی در اوچدن بنیزی کم دواری ازی انفورمیشن هم دادم دواری خودی زی دکتر کسته و هم دواری از انترپریتر شما بنیزی چیزا که بنیزی فوتو کسته مینگر نمی کسته به هر حال مطلبی صرف که کده دربار عبدالرحمن از 1889 صرف کده تا 1893 و تا 1891 کسی برای یک بریک ماده برای لیگ و ماده واپس در لندن و اون چی کسته یارسی کده به زمین فوتو هم کسته 1891 کسته گرفته شده خب این حال ما یک ریزه بیگراند میگره که یک دنه سرجن است که او کسته در لندن پیدا شده در لندن خانده در لندن کٹه شده بابیش هم کسته سرجن بوده بازی کسته ما در عنوان فیزیشین یا در عنوان دکتری عبدالرحمن کسته در دربار ازو مایه و او کسته کم کسته کتاب لکاین مو که مو چیزی خور اکسپیرینس خود کورت امیر کسته در درباری عبدالرحمن کسته مو را یه لکاین
باز منی زو کست یک ریزه ذکر مگه خب ما این حال کست موری طرفی چیزیش کست انزی پاراگراف کست شروع میشه مطلب شما پی دی اف کست فری ملاو میشه در کورت اف امریکا شما گوگل کن شما رو ملاو میشه خب ما اینی کتاب کست مطلب که ما در میخوانم پیج 205 شما کست شروع از لاست پاراگراف کست باز این کست درباره از گم یک قومی دیگه کست مطلب درباره دیگه اقوام افغانستان در او کست اینجی مشاهدات خو لیکاینه باز این کست از گور درباره لیکاینه مشاهده مگه یک قوم دیگه که اونا کست در افغانستان یک اهم قوم دیگه که در افغانستان اکوپای منو کست آذر است و اونا کست تارتار است موستلی تایپ از اونا کست تارتاری است در نظر من کست ایمپورتنت اچر که در یک جایی که ما کارم کردم وقتی که رفتم در آفیسی در یک آفیس رفتم که مردم زیادتر یوکرینین بود اما اول دفعه که ما روش که گاه دیگه هم گفت ای کست تارتار چر که تارتاریا کست شما که خبر باشین نه کست یک زمان یوکرین را کست قبضه کرده بود و در جنوب یوکرین کست خاص طور پر اونا کست نه صرف جنوب شما طبعا کیف که پایتخت چیست طرف ایست ساید یوکرین مثلا دنیپرو مثلا ریور کست دریا که تقسیم کرده طرف ایست کست نه پاپولیشن نه کافی زیاد بود بزینات خلاصه کشتن کست بود لیکن طرف ساوت یوکرین هم کست زیاد بود امزو خاطر یوکرینین یک گلوش کست گرد خورده قطار تاریا کست و امزو خاطر کست یوکرینین تو کنو نسبت دیگر شانس کست سرایش کست گول چماشم کست بازیاش که زیادتر قطار تاریا میکس چماش رنگاد رو گول کست تنگتر است و تایپی کالاکی مینا کوکونه اونا کست زیادتر شکست ترکی والا یا تارتاری والا کست اثراتی بلی شما میگن به هر حال ما که از بلی تاپیک واپس نرم حالی میخواستم بگم که مطلب اینا از گور که میگن چر ایمپریشن ای تارتار کست دزین از نکست مای از خاطر ازی مای که اینا انتراکشن داشتن در اونج کست خاص طور پر در ایسترن پارت یوروپ کست تارتاری اینا زیاد انتراکشن داشتن بازم خاطر اول نه ایمیج که دزین از ناکی مای آذر که وشنا تارتاریا است مگه خو یادرگو کست مثلی تارتاریا وری است و اینا کست زیادتر در مغرب و شمال مغرب تمنی کوهستانی علاقه افغانستان کست میشنه بعضی مگه کست آذرگو مطابق ازی کست ما دارم مگه آذرگو کست رنگی افغانا وری کست میکس ریس است متر که و میکس ریس است مگه آذرم کست میکس ریس است بس مطابق ازی کست مگه آذرگو موست مطلب پاپولیشن چکلانی سیش کست ترکی کست لیکن منی از اونا کست راجپوت هم میکس است اینچ کست باید شما چندان چیزایش که آذرگو شاید دزین چید نمایه که مو قضو باشی مطابق ازی کست ما چرکی مطلب مو فامیلیریتی که داشتم مو چیزار ایمونیشن داشتم مگه منی آذرگو کست راجپوت هم کست میکس است راجپوت کست زیادتر مردم است که در شمال اندیا کست زندگی نه و اونا کست در منی شمال اندیا کست بلیش حکمرانی داشتن انکلودینگ کست موجوده پاکستان کست و متر کست قطبیا کست و قطبیا کست کریسچن است که اینا کست موستلی در مصر کست هستند شما شنیده باشین که کریسچن مصریای قطبی کست در قبطی کست در فارسی کست که ورمده و امیتر کستن ابیسینینز کستن ابیسینین کستن اون مردم هارم گن مایننج کست برای شما کست چیزیشم کدم که نارمل دیگه مردم هار کست حبشی مگن لیکن کست در انگلیزی کست ور کست ابیسینین کست مگن اما کست بوری برای ویکیپیدیا از توریزی بگی که متما خود ما چیزیش نشم زیادتر مردم هایی که در ایتوپیا ایریتریا اسمرا ادیس ابابا کست مطلب اینا کست در منی افریقا کی میشنه ایتوپیا و ایریتریا مگر منی پاپولیشن آذر کست نه صرف کست راجپوتا کست میکس مردمایی که از ایندین اوریجن داره قطبی است که از مصر کست منیشی ابیسینینز کست یا مردمایی که افریقایی اوریجن یا مونار کست مو حبشی مگی و این پرشین دیسنت و مردمایی که از فارس است منیش کست خب ما اینج کست کامنتری نمونم کم پیش گرفتی باز ما دربارهش کامنتری نم که کانسپت که گرفته که از منی آذرگو میتونه راجپوت هم باشه قطبی هم کست باشه
ابیسینیان یا حبشیام کسته باشه و فارسان باشه یه از کجا آمده. خب موری کمپیش کسته آذرگوی که مگه از غور است. آذرگوی که غور است اونا کسته مگه دعیت دعوام نکی اونا کسته دیسندنتی فوجی چنگیز خان هستند که در 12 سنچری کسته اینج کسته آمدن. خب بس لیکن یک کسته مگه که این مطلب قد از او کسته دیسگری نمگه یا آذرگوی که در غور است لازمی نیست که تمام شی از دایرکتلی از فوج چنگیز خان باشه، بلکه از یک کنتینجنت باشه، یعنی یک در فوج ماده باشه یه قبضه کرده باشه به زمون کسته منده باشه، بلکه کسته سیورل جنریشن یعنی چند نسل کسته مردم که مایگریشن کرده استی مطلب مغولا مادن رفتن کسته او قد از اینا گد خورده. بس مطلب یک مطلب هایپوتزیس دیگه، مطلب کس اکچوال خو ریکاردد هیستوری اینجا نیه که مطلب مردم کس بیس کن هر کسی اینجا مطلب چیزا مننه مطلب اندازه میزنن مطابق ابزرویشن کسته. خب به هر حال این مطلب انزو خاطر یک کانسپت که اینجا میزنه. بزو بعد برای زبان آذرگو کسته کامنترین هم زبان آذرگو کسته یک قدیم ترین لهجه فارسی است، یک مدرن فارسی است، مطلب یک آذرگو که در گپ میزنه قدیم فارسی است لهجه جو است و قد ترکی لفظه کسته منیزی کسته مکس یعنی قدیم لهجه فارسی قد موجود ترکا تا یک حد مطلب مومیتنی قد ازی کسته اگری کنی قد ازی چیزی ازی کسته. خب بس مگه یک دانه استوری درباره زبان آذرگو مگه در کابل اسپیتال اونجی یکو دانه آذر ناجور بوده ماده برای تریتمنت برای علاج کسته. بعدی مگه واقعی قد زو گپ زدم ما کسی گپ زوریت نفهمیدم زبان زو کسته بسیار مشکل بود که ما بفهم مزو خاطر کسته ما چیزا کسته. بس مطلب نرمالی یکو دن آرمینین اینترپریتر داشته باشه ترجمان کت خودتو داشته مگه در غیر موجودگی زو ما زبان زی آذر که در اسپیتال آمدد برای علاج ما کسته زبان زوره مشکل بود که ما برای زو کسته بفهم مزو خاطر کسته ما باید گو کسر کوی میکنم که برای از ما کسته اوره دمانی مادرن فارسی کسته زبان آذرگیر دمانی مادرن فارسی کسته برای از ما ترجمه کنه. از بعد مطلب که درباره فیچرز فیشیل فیچرز یا درباره اندام آذرگو کسته گپ میزنم مگه که بونز نکسته یعنی درباره چیزا کسته استخوانای روی نکسته که میتونه بلنده کسته منگولین که مو چیک بونز کسته مو گپ میزنه که بله رویش کسته استخوانای کم بلند کسته است. خب بزوات مگه کسته چیمای کیل چیمای بادامی مطابق از چیمای باریک و کم تر کیل ترچه درن و کسته ریشای مطلب کسته تر تیت والا کسته ریشترین مطلب فرموی ریش کسته ندارن مقابل افغانا کسته جسم شکسته ریزتر هستن. به هر حال نه صرف مگه جسمانی طور پر اینا کسته از افغانا کسته مختلف هستن بلکه استایل حکومت از ناکسته یعنی طرز حکمرانی از اینا کسته مختلف هسته مینرز شکسته یعنی چطور قدیگیخ که تابال مشن چیزو که مشاور کسته مینرز مگر و همون تر کسته مورل شی اخلاقیات شیم کسته از افغانا کسته مختلف هسته نه صرف کسته فیزیکلی کسته نه مختلفه بلکه از لحاظی کلچرز و اخلاقیات و طرز حکومت کسته چیز هسته. بزوات درباره حکمرانی آذرگو کسته مطلب خانه آذرگو که زمان بوده اونار کسته قد افغانا کسته کمپیر منه مگه حکمران سردارای آذرگو کسته زیادتر کسته اتوریتریان هسته یعنی در دیگه زبان کسته اونا دموکراتیک نی هسته. ما قد دیگه وزی کسته اگریمونم کسته آذرگو کسته نارمالی آذرگو که امی قد که ما شندون دوباره خانه و سردارای آذرگو کسته اونا کسته خوش نداشتن که مطلب مشوره کنن یا ایتر قد مردمای گو سرکل داشته باشن که یک گروپ بری بچلن. آذرگو کسته زیادتر اتوریتریان کسته چیزا کسته خوشتن در مقابل از اونا کسته مگه سردارای افغانا کسته مور ریپابلیکن است یعنی در بنیاد جرگه و مشوره و در بنیاد از این چیزا کسته افغانا میچلن. این گبر کسته واقعا کسته صحیح است. آذرگو کسته
از مشوره کدو و جرگه کدو و از این چیزا کسته زیاد خوش نمای نه هر کس که مطلب طاقت که داشته خاص به پرخانه از رو کسته زیادتر کسته یک لنگه میچله کسته مطابق استایل حکمرانی از رو کسته. خب به هر حال پیش موری کسته بزدوات مگه کسته بعضی ترایبز از را بعضی قبایلی از رو کسته مگه تهانوز را کسته کوچی زندگی داشتن پریدیتوری بوده یعنی مطلب کسته اونا حمله مکده لوٹمار مکده چیزا را کسته و غریب بسیار زیاد غریب کسته و باربیررز کسته یعنی مطلب شما اندازه دین که مطلب از منی دیگر نسلایی که در افغانستان وشنم گست منی از نکست تمام از غریب ترین است ای گپ شما گرین قچ که مطلب زمان از رگو که چیزاش دواره باز بخیر کسته کامنتری نی شاید گو تایم دیگه کسته ریزنی کسته غربت و ای که مطلب منی دیگه قوم از رگو استام غریب بوده ما قد ذکر شم کسته گرینم لیکن اینی گپش کسته ما گرینم نو که در اونگه موست باربیرس کسته یعنی اثر دیگه اقوام افغانستان که از رو است ما وحشی ترین بوده یعنی امروز خاطر ما وقتی که شما چیزا رو میخوانین شما باید کسته ایره چیزا کنین که زمان انگریزا که اینجا میماده اونا کسته کالونیست بوده و اونا کسته تصور داشته که مو سیویلایزدی و دیگه مردم کسته ان سیویلایزدی یا باربیرین دسته و از رو گفتم که اگر او باربیرین باز از رو افغانا که از رو شکست داده ولی نه کسته در حکمرانی نه باز خو معلوم داره اونا که در نظر نه از بقدم باربیریس معلوم شده مقابل افغان کسته همزه خاطر و افغان هم کسته ای گوار که نامنی دربار شده نگاتیو چیزا که دواری از رو گم خاطر مو امپریشن ورد جوشتم خاطر مگه منی اقوامی که در افغانستان ده از رو نه صرف استام غریب ترین بوده بلکه از تمام ان سیویلایزد یا مطلب استام وحشی ترین هم کسته بوده باز لیکن از بعد کسته مگه وقتی که ما قد نه د کانتکت شدم یعنی مطلب خو گپ خورو اول مگه بعضوات مگه وقتی که ما مطلب قد از رگو که کانتکت شدم بیتر معلوم میشه که نه صرف کسته و در نسبت افغانا کسته پیسفول است یعنی امن پسند هستند بلکه در مقابل افغانا کسته هارد ورک هم است یعنی از سر روزنا کستم زیادتر مهنتی است انلیس مگه از رگو امن پسند است تا او زمان را که تو کسته بریز نکسته ظلم کنی اگر تو بریز نکسته ظلم و وحشی کنی و ظلم کسته ریبل مطلب کسته د بغاوت کسته بغاوت کرده مایه و دمانی جنگ کدوی خواهم بزو مگه کسته یمگه داگت پرسیستنس یعنی یمو تر اگر مطلب افت جنگ آمد بس جنگ خوره کسته یله نمونه مطلب خو محکم د جنگ کسته یعنی پرسیستنت است یعنی یله گر نیست بس د جنگ کنه. خب از بعد بس دیگه میرم مگه که در مقابل افغانان کسته کرکتر آزرگو کسته ساده یعنی مطلب آزرگو کسته بسیار اکتر ساده دل در چیزی از مو کسته بگی در مقابل افغانا که افغانا کسته دوپلیسیت است یعنی کم دغلباز است یعنی تر چالباز و دغلباز و منافقت که دمونی او در مقابل آزرگو در مقابل زو کسته آزره انت سیمپل کرکتر در چیزا کسته ساده دل هستن و این گپ پوره آزره خود پورهش کسته خبره مطلب پیشنه جنریشن از مو میگه بارم مگن خودو نترگم خبره ایمی جنریشن هم کسته مو مگی امیالم که ما حتی وازرگوی که جان دیده دنیا دیده که خاننده هستم که ما که بعض اوقات که چیزام شاید زیاد گران نمگم که دلابد نشنه مطلب ما از امو سیمپلیسیتیش یه ورلد ویوشش که بسیار سیمپل ساده میگرم مر بخی حتی امپریس منه در زی حد که مطلب امو سیمپلیسیتی که منی کرکتری آدره هسته او را نه ورلد اکسپیرینس مبرا نه خاندو ختم منه نه چیزم یه گوی چیز است شاید منی نیچر آدره هسته مطلب یک کنسپشن از ما هسته در مقابلی از این که مطلب دیگه اخوام هسته که اونا کافی کامپلکس هسته ورلد ویو از نکسته کامپلکس هسته شاید این اثراتی کلچر هسته و نیش کسته خوب مو پیش موری مگر باوجود از او که مطلب سایز از رو یعنی جسمانی طور پر در نسبت افغانا کسته ریزتر هستند لیکن بسیار فیزیکلی مطلب نه بسیار زیاد استرنگ درک هستند بسیار زیاد درک هستند مضبوط هستند چای که اونا شما در عنوان غلام اگر اونایی که در جنگ گرفتن در صورت غلام یا اونایی که مطلب شما اونا را هایر کردین در عنوان مزدور مطلب کارگر که شما رو میگیرین اونا که تمام زیاد هارد ورکینگ هستند
اون که مطلب امپرشن از که کابل کرد و زینی مطلب گپ شرمیزنا که مطلب مگه مذهب از نکسته شیعه مسلمان است و امزو خاطر کسته افغانایی که سنی است اونا را کسته مترکی اونا عیسایا را کافر خیال نه متر کسته اینا مسلمانایی که شیعه است بازرگو مسلمان شیعه است اونا را متر کافر خیال منه باز از وقت دوباره ازرگو میگه که ازرگو خودون چی کسته رایفل خور جور نه و پاودر زورو کستن که مطلب زمان رایفل از نه کسته گولی نمخورده مطلب منیش پاودر گن پاودر مینداخته بزوات منیش کسته گولی رو کسته مطلب یا در صورتی چرکی بوده منیش مینداخته شما خبری میکسته گین رایفل باز از رگو میگم پاودر شرکسته گن پاودر شم خوش دارن رایفل شم میکده و اونا کسته اکسلنت شارت داشته مطلب فایر که میگه خب سه چیزا کسته میکده خب از بعد میگم باوجود از اینکه ملک از نکسته کوهستانی است اونا کسته بسیار یک زبردست هورسمن است یعنی باوجود از اینکه ملکایش کوهستانی است که اونجا گوڑه سه چیزا نمیشه باوجود از کسته اونا خوب هورسمن است چت که دوران جنگ بوده این چیزا کسته وش کده همزو خاطر کسته خب مگه برای از قوم کسته آزر کسته intense love of liberty داره یعنی برای آزاد بودن کسته بسیار شدت کسته خوش دارن آزادی خود کسته ده حد زیاد کسته خوش دارن در نظر من شاید بهتر ترجمه باشه مطلب یه تر ساده ترجمه نیست مطلب در انگلیس خوب میشه میگه intense love of liberty مطلب آزادی خود دیگه از تمام زیاد کرده زیاد چیز کی آزادی خورا خوش داره لب خو مطلب مو عشق گفته میتونه لیکن من از خاطر خوش لفظ اینجا دارم استعمال و همزو خاطر کسته most of times کسته مطلب چندین نسل کسته اینجا گوی جنریشنز مثلا مگه چندین نسل کسته اونا کسته تا یک حد کسته آزاد بدن مگه آخری بادشاه که آزرگور کسته آزاد سبجوگیت کنه یا آزادیش سپیشی گرفته چیزا کده او کسته تیمورلنگ کسته بوده خب مگه باوجود از که اونا آزاد بودن اینا کسته چیزا میده مطلب تریبیوت میده یا فرم مثال کسته تریبیوت کسته ما گو لفظ کسته زین منجنه ما چیز بگی دمانی چیزا که مومگی خب هر حال لفظی است در زین مکسته ایتم نه ما هم تریبیوت کسته میدم کسته مالیات میگی دیگه البته مالیات دیگه چیز است تریبیوت دیگه چیز است به هر حال مالیات کسته میداده کسته امیرایی که در کابل میشته یا افغانا را کسته خب خب از وقت کسته و دوباره چیزا میگه که آزرگو کسته تا امروز کسته بغاوت کدمور مسلسل بغاوت کدمور دیگه کسته میگه و قصه هایی که ما در کابل ششتم دیگه مگه باوجود که اونا کسته بغاوت چیزا مونه مطلب مالیات کسته چیزا میده مطلب حکومت کابل رینا تا قبول نه در صورت که مگه اونا مالیات میده لیکن از خاطر ازو کسته بغاوت نه که چرک بلیز نه کسته کلو ظلم میشه چیزا کسته مگه نرمالی آزره مطلب خوش است که مالیات بیده ده امن باشه لیکن افغانا چرکی بلیش کلو ظلم منه و زمزو خاطر کسته آزرگو کسته بغاوت منه و این مسلسل بغاوت کده رئی است از خاطر ازی که افغانام کسته چیزا منه تروپس است نه کسته مطلب فوجی های امیرا کسته بسیار زیاد کسته بلی آزرگو کسته ظلم منه این چی کسته مطلب یک انترستینگ گرد دیگه مگه ما مطلب کامنتری که در شروع دیلی کردم که یم گوت آزرگو کسته یک میکس نسل منیزو کسته راجپوت است منیزو حبشیا میکس است منیزی قطبیا میکس است منیزی کسته فارسا کسته میکس است ما خاطر دیلی کردم که ما گفتم تنزی پیراگراف باید بعد کسته مگه در زمانای کسته آزرگو کسته بسیار یک طاقتور حکومت داشتن آزاد حکومت ساورنتی مطلب اینجی یک آزاد حکومت کی داشته باشه ساورن گورنمنت کسته موجی بزیم که آزرگو زمانی کسته بسیار یک طاقتور چیزا داشته حکمران کسته داشتن کیو کسته از دریای فرات گرفته تا دریای گنگا که مطلب یعنی د غول انډیا است دریای گنگا شما شندن که مطلب نارملی دریای گنگا جمنا که انډیا کې است درو گپ شمیز نام تر که مو دریای سند پاکستان کې است مشهوره همو تر دریای گنگا کې است
در انडिया مشهوره که دریای مقدس شم است که همونطور که ما در حج موری برای زیارت کسته اونا در گنگا مور موشی که برای زو کسته گناه هایش کسته ششتشنه یعنی آزرگو کسته دریای فرات کی یه منی سوریه و ترکیه تا عراق را کسته فلو منه منی دیسی ملک فلو منه تا دریای گنگا کی دا چیز است دا انډیا است تایید یعنی ایریا کسته آزرگو کسته چیزم کده مطلب حکومت چی کسته بوده یا منیزو کسته رول چی داشته خو این امپریشن را کسته بیسیکلی کسته از اونجا مکمام زینجا بز کتم کم کامنتری بز ما بریزی کنم خب بازو کسته ایر موگه کی آزرگو کسته ترکار د غزنی کسته ریپلیس منه کسته و موتر کسته اینا حکومتی راجپوت را کی د انډیا کی حکومت راجپوت بوده اونا را مست تخت پس منه از بله چیزه کسته داینستی از ناره یا مطلب سلسله حکمرانی از ناره کسته بادشاه از ناره د انډیا هم کسته خلاص نه و اونار کسته کی د ترکا کی مطلب د غزنی حکومت مکده اینا را ختم کده ترکا کی د غزنی حکومت کده اونا غزنوی او د تمامی خبر بس اینا کسته انډیا را کسته کانکر منه یعنی انډیا را کسته فتح منه بس و مطابق ازی کسته مذهب اسلام را در انډیا کسته آزه ورده مطابق ازی کسته خب ما اینمین چی کسته میخواستم کسته یک ریزه خو اینی جذبات و ختمش جذبات کسته ای کسته دوباره ازبکا گپ میزنه ایمین جی که دوباره آزره بیسیکلی امی قص کسته لیکای کده امی که مطلبی درام مگه که آزرگو از غزنی گرفته مطلب د حکومت د غزنی کسته حکومتی غزنویان را کسته ختم منه و اینا کسته بلی انډیا کسته مورا اونج خو کسته حکومتی راجپوتار ختم منه و اونج کسته حکمرانی چیزر میره مطلب کسته اسلام را کسته د انډیا کسته پهلاو منه ما میخوایم منجی مطلب یک چند کامنتری کسته بگم کامنتری از مایی است که مطلب میگه که من آزرگو دیگه قوما کسته بوده یه از خاطر از این امپریشن داشته چرکی گازمان که جنگا که بوده اینا کسته مثلی مادرن دور از مور نیشن استیت نبوده یعنی مطلب اونا کسته حکومتای تر نبوده که مطلب د بنیاد یک قوم باشه یعنی مطلب آزره مطلب از خود یک حکومت داشته باشه و از خود یک حکومت داشته باشه فرض کو که مثلا کسته اینا تر بوده که حکومت ای فیمیلیا بوده مثلا یک آدم کسته بادشاه بوده و بزمون ورده بز د بچهشی بز د بچهش بزنزو خاطر اونا که نارملی که فوج جرم کده بادشاه کسته دغه مزونه بوده که مطلب فوج زو کسته از کدام مردم مایگب سرزی بوده که وفادار زو حکومت بوده یا نبوده امزو خاطر وفاداریا کسته قد فیمیلیای بادشاه ها کسته بودن و امزو خاطر کسته فوج از نه کسته انتر میکس از مختلف مردم ها کسته بودن و ای کسته آزرگو که اینا که در اوگب شمیزنه قد حکومتایی که در اینجا شده مطلب فیملیایی که اینجا ماده بادشاهایی که اینجا ماده آزرگو کسته منی از اونا کسته حصه دار بده حتی که قد افغانا کسته اولین حکومتای افغانا کسته که اماده دن که اینا کسته دبلی ایران کسته حمله کدن حتی اصفهان رفتن یا دا مشهد رفتن دا اونج کسته هم آزرگو کسته قد لشکر از ناکسته یک جای بوده ایسی از ناکسته بوده و او ترکایی که دبلی انډیا کسته از افغانستان چند دفعه که حمله کده از رگو پارت از ناکسته حیثی از ناکسته بوده یا متر کسته مغولا که مطلب که حمله کده اینا کسته پارت از ناکسته میتنه بوده باشه بازمزو خاطر کسته چرکی کر شما کسته کم دواره مغولا کسته خبر واشن مغولا کسته نه صرف کسته زمانه وقتی که اونا دبلی دیگه اقوام که حمله کردن یک کلان ایسی لشکر از نکسته نه صرف کسته ترکا شامل مشده بلکه کریسچنزی که مطلب چیز بودن مثلا گرجستانی هایی که مطلب جورجینز که ما ماردن دور که استموگی جورجینز را کسته ناکلو امپلوی کده ده مطلب اینا کسته به ایسی فوت چی بده چرا که اونا کسته گورایش نسبتا کلانتر بوده از گورای منگولیانس کسته و بهتر اکویپت بوده که مطلب اونا کسته میچ میکده قطعی فوجیای مقابل که مطلب هیچ چیزا داشته همونطور که اونا چاینیز را کسته هایر کردن وقتی که نه ولی چاینا کسته حمله کردن همونطور که اینا مطلب چیزا کسته عربا را کسته هایر کردن
وقتی که اینا مثلا که است دبلی مصر عملن یا عملی متبره سیریا که است عملن. به هر حال اگر فرض کو که ایونا که مگا آزرگو منیشی افریقایی نسلم که است گرد خورده راجپوت نسلم که است منیش گرد خورده یا اوتر کی چیزا که است قطبیایی که مطلب از مصر که است گرد خورده این مطلب کانسپت انزین جمعه کی آزرگو کی اسی جو لشکراو دن که اونا کی بله سیریا ملک ده بله مصر ملک ده یا مطلب بله عراق ملک ده بله ایران ملک ده همون ترکسته بله ایندیا کسته چند بارم لشته همون ترکسته بس میتن از اون چی کسته مردما که واپس همادن اینا کسته قد لوکل پاپولیشن گٹ خورده باشه ای پاسیبیلیتی است بس برای ازی که مطلب بود چیزا کنی جنیتیک انالیسیزی مختلف ایریه کسته مگه ما تنمو که مطلب هر آزره قد ازی داشته مخصوص ایریا که اینا مطلب منی خو ای کامبینیشن کسته منیشی میتنه بده باشه ای پاسیبیلیتی است ما قد ازی گپشی گریمون لیکن برای ازی که استمو باید جنیتیک انالیسیز مختلف ایریه آدر گوره کنی و این کانسپت چرا برای ازمو که است کمیالی چیزا مشچر که مطلب مو آخری چند ست سال منی تاریخ آدره بدقسمتی شده که محاصره کی شده از درجات که محاصره شده امی که مطلب افغانا سر طاقت کی آمدن این آدره قد بیرونی دنیا کٹ کرده از بیرونی دنیا آزرگو کٹ شده امزو خاطر که است آزرگو نه صرف منی جنریشن دیگه یک جنریشن که تو اسپیشی گرفتی طاقت چی گرفتی بس منی غربت کرافت و بیلت زنده مندو که در لیول سروایبل کرافت نه صرف تاریخ شز گرش مورا میموری تاریخیش کس گرش مورا کلچرش کس گرش مورا تمامی چیزا که است آزر از منیش رفتم دم رای آزر که است هم کلان ریکاورد که است افغاناش تا وانا که است آزر از بیرونی دنیا کٹ کرده پیش ازی که افغانا سر طاقت باید واقعی که است از دنیای آزر که است قد دنیای گرد برچ که بوده او کنکتید بوده یعنی مطلب قد دنیای عربا گرد بوده قد دنیای ایرانیا گرد بوده قد دنیای ایندیان گرد بوده اینا که است قد سنترال ایشیا لینک داشتن که است خب به هر حال ای باشه یک تحقیقی که بروز دیگه که مطلب پیش از که او سر طاقت باید آزر از دنیا کٹ کنه آزر گو چطور بوده از وقت که او رایز کرده آزر از قد بیرون دنیا کٹ کرده و آزر کسته چطور شده امید دونم که ای ویدیو که امروز ما جور کردی از این کسته شما گو چیز یاد کرده باشه نگر فرض کو که شما قد گو گبز ما دیسگرینین یا مطلب شما گو معلومات دارین که ما ندارم یا مطلب شما گو اپینین از خود دارین ضرور دزما لیکایی کن دزما بیرسانین میسیج خو ما کوشش کنم که مطابق نالج یا مطابق چیزی از خود کسته جواب شما کسته بیدم امیدم که ویدیو کسته برای شما معلومات افزا باشه یک جهان تشکر